سنگ لازم تا کنی. هم کچیکیه رو رنگ خواهی سردشی بود داغونی بوده هم داخلم جمعی آره آرتانه هم babam دوشیرم روستا آوردش دامت مامان بابا توران و روستا من اساس باقی دیدش که بابا کارش میشه ما دردشون باشو نرفت گرفتین؟ نه تو یادش کیسش چرا خانم زد میکنه خانم هیله چیزه دیگه پانس صد پاش صد دیگه صد ولی نه این هر چیز داره تو دارش پاس میکنه داغونه داغون هم چی داغون من داغونم باشه یه جایی با کوتاه بید من یه حدی داره چه کنی؟ لابی داری؟ میخوای لابی بسی برو پای نه یه
Eskeni. Acayip bir çalış. Bizden takas. Oh, tanah ranjit sudah tinggi. Oh. Oh. Tabli buat kita sudah habis. Kayış nasıl oldu? میخوام باشون ازن دو تا این تو. روانینه میخوام ازن دست بلوچه منه چطوری چشم نبود چطوری تنم بلاسه منوه چیه تو که دست بلوچه منی و چه حقی داری بریشون اپا چیه روانی بلش کو. بس نیزنه بلش. خب الان تا شی بره یه ساده یا تا شی بره میشینه تا تموم میکنه ریگم بلوچه رو بیام سر جاش دنیا ما حالا و خونی سه هی داری سوء استفاده کنی دو تا بود. بلش. یه بیشتر بود. کمک دیگه حالا و خوب نیست. نیسته یه لازم زخم بسری. آبی فی اونه ده آمی ها با خود بره آب بیا متا یادش ها هی بره آب سر و شیرین به آب بیا آب برم داره. ساعت بیا آبی آب بیاره فرق اونه مرداری بایی بگن چی برم بیکاری خود بره آب بیا هی چی کنی؟ ایره. ماشی که میره بلش. برم به پام نرد کنی یه خورده او هم بیا سیمو
کارتا را دومه هیچ چی تایش صوتی؟ او دوش داشت صوت خبر چیه؟ معرفه میره تاکید یا تاها از بیا ماسه داخل مورد چه برافت خبرش نام چی؟ یا این کوله نیستش؟ در رفت رو در الان تبع کار کنی؟ چند تا زنده روستان گفتن دیگه کنی دیگه کار بیا بابا یه میمونه بخواستی بگوی تا میره مدرسه چه تا میره مدرسه؟ دست روز از اون هفته میام یه هفته کامل اومد دست روز نامه آرتا بیا بابا امروز داره رفته فقط یه بار بیشتر نمید یه بارم ما سر بزنیم اصلا خبرش تا بگه تا برم بیشتر نمیشه تا بریسیم به گوشی چه نرسه امروزی که خرچه را فقط یه رو بیشتر نمید روز اما سر زیده باره را من بریم درسی خونه یعنی خونه آدم برم تو باشه در نکنه بیزا خسالی تغییری سیادا آبه بیادش کنه خیلی شیطونه فیلم تیجاره دل میخواه فیلم میجاره میتاری زیلا ما بچی بدون انگار وسیله برداشتی آوردیه یا اینجا منه بردیه دارم پناه رو نگه ایشی من خوابیامه وسیله منه بردیه جزو بیه بلدی روانی تو سرش منه ولش کن داره داری دست بزنیم اما تا رو با پلیس خبر کنم میام برنه
خوش روانه میگه روانه معلومه چه روانه بیا آشپزی که نیستی من بیکاری بیا پام دردی کنه بیا غذا درست کنیم بیا بعدی بکنم اصلا آدم ابراهیم روانی هم آشپزی کنه معلومه بگم سرش منه بدهش کن بریم با با او دا کسی نشو با او جمع شد میری رافه بیاد ایوان بعد برای کارت اندازه خیلی زنجه بیاد نوری رو دزیا سیکته شدی برای بیاد لازم داری اوی غذا راستی که نیستی ما غذا راست نیستی مثل هرچه راستی که زنجه برسی یا تو تو میته میارن سید سیمون هرچه راستی که نمان برسی که در نام دیگه دارم کارم به تازه بیا غذا بخواد بیا وی که بیا
جیرونه چون خواستیم با گوش راست کنم سید آمده باید؟ مثل جیرون گوش اصلا یه بسیم با جامون عوض کن با یه جا بویی بر من حرف شده بزن بکنه نیدو نون منوی داخل چرا یه خورده حس خدا نفرستم منتظم یه خورده از کار نقدی تو کنی؟ شوفو روغن زیاد دادیم بلو خودشیم؟ روغن اصلا همین یه ذره بس الان هم ندیم آتا ولی با خیلی رفتن خیلی اضافه رو یه باشه برای موضوع سیاه اما اضافه غذا اومده بودی بوده بچشم بر حسن موز
ها؟ راسته من اون راسته بلا بخواه بلا گم بیا بره چه نگی؟ گم بابا این برین راسته رو تو به راست نیستی رقم خانم رقم خانم به راست نیستی تو به راست نیستیش مغازه راست کن میخواستی پای سو تلیه خود راسته دسته با ها برده راسته بابا جا بچه سوران بود کار کنید ها خابره بزرله می رایوبی یه چی چیرده همه قطعا مرسی آبی نیکنه یه چی رو مغازه سمیه چیرده یه اعتمادیش نیسته ها دیگه چیه ای اعتماد هم نیست اعتماد تو نیست تو مشکل روانی داری مشکلی نه من مشکل روانی دارم دونو غذا راست کنم بخورم که هیچ پاسات غذا اصلا موجودیتی چیرده بود به غذا به اعتمادی هم نیست تو باید پکسه برو ما باید مفعله میگرم اگه بلای سرت بیاد چه؟ چی مغازه بسش خودی؟ ها نه من چی گسته دو مغازه است دوی کی داره چی؟ اصلا اعتماد داشته نه اولی آبه داره دیگه این دو مغازه دیگه با کار به قرمز خدای ترم همه مونه بکشه هیچی همینش نیسته خودون یه قصدش سنه بلش کن بابا پس با جول تولی ما زین علی بکشی بکشی نشه مقصد کنی تو میره اولی بره برای خانم خب و مرا باش مالا یه زینه مالا تو من آزاد کن خب با بپذیری میپذیرم میپذیرم خب اصلا که سمم چه دومیه متوجه نیمه بزن که بخوری بکن اصلا از سردی تو از کل منش سمی یه چیزی زهری چه سکم باییش میباشه روانی تو قمر روانی خب بیا بشی خواهد بیا بشی خواهد بیا خود بیا بشی خواهد خود بیا بشی خواهد خود بیا بشی خواهد خود بیا بشی خواهد فردی؟ خب بیا دیدار خورمش اگر راستی گو یه راست بچینه شدیمش خب همه سید به آبت بخواهد بخم آبی بان تو مزار نبود آخه مزار نبود بذاری مخواهد تو برا دیگه سناریو بینی جای داغون کنه بلش کن آب مده چه میگن قضای خودم تو سته خب بیا این نخوام باشه نه، برین پشتان راستی هم گرم. رفتم حالا ده تصمیم باخد آیسی خش نه ولی جونش در خطره بگو اسام حالا درست همش متنفرم نیخامش ولی با او بچه لو هسته مثلا تنفس غذا راست کنی بیا ببین قسمش وظیفشه وظیفه نشه چی وظیفشه حالا تو داغم نه مجبوری و مواظبت اون معذوره او بقاطع فعلا داغونه بلش مواظبت کنید که هیچ نگذاشته من بگم دیگه سر نچوریمش خورد بشتاب کنم پرشه ببین ساعت هر چیز زن گفته یعنی داره بچش درجی رو ببین برو بگی بچی خونه هم خورم برم زنگ پاسلا بره تو این سیده بیان تعهده برن تا در ولی نکنه هیچ ایت غلطی هم انجام به همه تا زرا گم هیچ کنی اره میگم واسه حامله بودم بچه دارم واسه خود مقصره خدای رند دادری گوی سکن یه بیمار روانی نیسته مثلا حرفی زنه جنگ و دعوایی کنه از اون ور مثلا نیشخنده چه خنده چه فکر خنده مثلا لذتی بچه مان آزاده لذتی باید تو سری رفتارش میکنی یه سرش عادیه خوشبه ذهنش خب باشه اخی گو میرم و رو برین قضاتونه بکنیم برش کن حداقل بیان 20 بونه زندان کار قرمز داشته بود بیاد در و 20 کلمه بونه زندان مبتنه کلمه زندان هیچ نیست با خدا تنه کلمه مدرش زندان نوری تعهد دارم تعهد تعهد دوی دارم تعهد نشی کاغذ سفید نشی مقصر خطی آدم نبیسی می سر بیاونه وا اخی چپره بزن هیچ نگو کاینا شو میره زنده کنی منی تو چپر دو تو چپر بنیم با بایتا سرای با اون تری بچه که سرام یا سر چپر زن چطوری تری قضا راست نیستی رو خانه تو چپر بی بابا خدا یه نیاز داره که من مراقبت کنم چیش نیست چیش نی باید مراقبت کنیم
توی اصلا دیزنت هم اصلا معلومه لذتی بده که آنجا این پانجره بکشه راز این پانجره بکشم هم تا سربارو من اینترا خندابی چی خیره بچه بر رخوه قضا نیخواد چی خیره بچه بر من آبه بش بگو بر راست نشنم همه موزیه راستی که برم میره بطت یعنی چی دیرم son بعد ساعتی اخلاق شام به روان کنیم بر من قضا رو کنم قضا خطری نبود برسی خودم بود تحت بچه بخور برم برای چند بوی بزنید تو سن رای جویل تیوری بعد دیونه نمه تو خب دوران ایچ کنم نه با اینو میچه بود تو درسی نسی حس نکن سمونی این خیلی قویه برای کارخونه فرقی